Hey there, how's it going? Hope you're doing great today. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوایم در مورد simple past tense برای افعال to be صحبت کنیم. با من همراه باشید و تکون نخورید. Let's get started. Simple past tense. Simple past به معنی زمان حال ساده هست. کی استفاده میکنیم از این زمان؟ اول براتون به فارسی چند تا مثال میزنم. حال ساده یعنی یک کاری که در گذشته انجام دادیم و تمام شده، ادامه دیگه نداره. مثلا میگید که من امروز صبح ساعت 6 بیدار شدم. خب بیدار شدید، تمام. دست و صورتمو شستم، تمام شده. صبحانه درست کردم، صبحانه خوردم، سر کار رفتم، برگشتم. یا هفته پیش دوستم رو دیدم، سال پیش سفر رفتم. تمام اینها در گذشته انجام شده و تمام شده. دقت کنید که اینی که میگیم در گذشته انجام شده تمام شده، 1 دقیقه قبل، 1 ثانیه قبل هم گذشته حساب میشه تا برگردیم به میلیاردها سال قبل. خب ببینیم که تو انگلیسی چجوری این رو بیان میکنیم. We use simple past to talk about a completed action that happened before now. Before now. کاری که completed action، کاری که کامل شده. کی؟ before now، قبل از الان. or in the past. past یعنی گذشته. خب یه محور براتون کشیدم. این محور رو توی چند تا درس آینده مجدداً خواهید دید. هی تکرار میشه. We call it a diagram or it's an axis. diagram نموداره. axis که همین محور میشه. This is time axis. محور زمان. We are here now. خب پس این نقطه‌ای که بالاش نوشتم now، این ضربدری که زدم، الان هست. الان. What am I doing? I'm teaching English. What are you doing? You are learning. You are watching me. You are listening to me. You are studying English. خب پس این میشه الان. این طرف future میشه زمان آینده که بعداً دربارش صحبت میکنیم. کاری که از قبل انجام میدیم، الان انجام میدیم، بعداً انجام میدیم که simple present بود. مثلا I like apples. قبلا دوست داشتم، الان دوست دارم، بعداً دوست دارم. یا I go to work at 6 o'clock. دیروزم ساعت 6 رفتم، امروزم 6 رفتم، فردام ساعت 6 میرم. پس کل اینم میشه simple present. حال ساده. ما الان میخوایم درباره چی صحبت کنیم؟ simple past. ببینید از زمان حال هر کدوم از این نقطه ها simple past هست. گفتم میتونه 1 دقیقه پیش باشه، 1 روز پیش باشه، 10 سال پیش باشه. پس قبل از الان هر چی که بخوایم بگیم باید simple past بگیم، در صورتی که اون کار تمام شده باشه. برای اینکه در مورد simple past صحبت کنیم، دقت کنید که من این مطلب رو توی 3 جلسه براتون میگم، به خاطر اینکه یه ذره حجمش زیاده و میخوام هر مطلب کاملا براتون جا بیفته، به اندازه کافی روش تمرکز بکنید. ما 2 گروه فعل داریم. We have 2 groups of verbs. One group is called regular verbs and the other group is called irregular verbs. regular یعنی با قاعده. ما فعل ها رو به لحاظ زمانی به 2 دسته تقسیم میکنیم. فعل های با قاعده regular verbs و فعل های بی قاعده irregular verbs. خب فعلا تا همینجا بدونید، چون من قرار هست تو 2 جلسه آیندم گفتم صحبت کنم. 1 جلسه کامل به regular verbs اختصاص داره، 1 جلسه به irregular verbs. الان فقط بدونید به فعل هایی میگیم با قاعده که از یک قاعده خاصی پیروی میکنن، یه فرمول یعنی داریم براش، برای اینکه اونا رو به گذشته تبدیل کنیم. همشون دی یا ایدی میگیرن به طور خلاصه. بی قاعده ها باید کلا تغییر بکنن. خب یکی از این بی قاعده ها که همیشه ما اکسپشن داریم براش چیه؟ فعل to be هست. So for to be verb, as you may remember, the present tense or conjugation صرف, the present tense of to be is am, is, are. خب am is are، هستم، هستی، هست. حالا وقتی که میخوایم به گذشته بگیم بودم، بودی، بود. So for to be verb, if we want to change it into past tense, we say am
and is change to was. Am is change to was past tense. Are changes to were past tense. I am here now. I was at home an hour ago. الان اینجام 1 ساعت پیش خونه بودم. You are looking at me. You are at home. You were at work yesterday. الان شما تو خونه این. دیروز سر کار بودید. خب پس این شد فعل تو بیمون. دقت کنید دیدم خیلی ها حفظ میکنن میگن اما ایز و آر میشه was over. اینجوری حفظ نکنید چون قاطی میشه. The past tense of am and is was. فقط گذشته am و is میشه was. The past tense of are is were. گذشته are میشه were. پس هر کدوم رو جای خودش یاد بگیرید. تخته رو پاک میکنم میریم در مورد affirmative or positive sentences صحبت کنیم. خب براتون یه جدول کشیدم برای مثال. این طرف جدول present tense، این طرف past tense. هر جمله رو هم به زمان حال نوشتم هم گذشته. اینجا فقط از افعال to be ما داریم صحبت میکنیم. دقت کنید. I am a teacher. I am a teacher now. I was a student 20 years ago. I was a student 20 years ago. الان معلمم. 20 سال پیش شاگرد بودم. دانشجو بودم. دانش آموز بودم. You are at home now. You are at home today. شما الان خونه اید. شما امروز خونه اید. You were at work yesterday. دیروز سر کار بودید. دقت کنید که این were مثل اون were به معنی کجا نیست. یعنی H نداره. W-E-R-E. Where. و تلفظ W رو هم توی was و were دقت کنید. Was, were. لبتون چی میشه؟ قنچه میشه. خب. She is happy today. She's happy today. اون امروز خوشحاله. She was sad last week. She was sad last week. هفته پیش خیلی ناراحت بود ولی امروز خوشحاله. We are 29 years old. This year, today, we are 29 years old. امسال یا الان یا حالا امروز 29 سالمونه یا 29 ساله شدیم. We were 28 last year. Or we were 28 years old last year. پارسال پس 28 سالمون بود. It's finished, completed. My parents are in London now. My parents, my mom and dad, are in London now. They were in Paris 2 months ago. They are in London now. اونا الان والدینم الان لندن هستن. They were in Paris 2 months ago. اونا 2 ماه قبل کجا بودن؟ پاریس بودن. خوش به حالشون. There is some milk in the bottle. مقدار شیر توی بطریه. There is some milk in the bottle. There was some milk in the bottle. یه مقدار شیر توی بطری بود. خب پس میبینید که دقیقاً ساختار there is و there are هم که داشتیم حتما به این درس هم مراجعه کنید. There is, there are. توی اون درس هم هر جا که ما there is استفاده میکردیم برای گذشته تبدیل میشه به there was. چون کلی گفتیم. is و am هر جا باشه میشه was برای گذشته. are میشه were. پس توی اون درس هم هر جا ما there is داریم میشه there was. هر جا there are داریم میشه there were. خیلی راحت بود نه؟ فقط کافی دقت کنید. پس am و is میشه was. are میشه were. به همین سادگی با جابجا کردن یک فعل جملتون چی میشه؟ به زمان گذشته تبدیل میشه. و دقت کنید به قیدهای زمان گذشته که الان میخوام برم براتون قیدهای زمان مربوط به گذشته رو بنویسم. Now I want to talk about the adverbs of time that we can use with simple past tense, or the adverbs that show that an action happened in the past. خب الان میخوایم در مورد چی صحبت کنیم؟ قیدهای زمانی که مربوط به زمان ماضی ساده یا گذشته ساده simple past tense رو داریم صحبت میکنیم دربارش. اولین چیز چیه؟ yesterday دیروز.
با yesterday ما میتونیم بخش‌های روز رو هم به کار ببریم. یعنی یا yesterday به تنهایی به کار میره. I was at home yesterday. دیروز خونه بودم. میتونیم بگیم yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening. دیروز صبح، دیروز بعد از ظهر، دیروز عصر. last به معنی قبل یا گذشته. مثلا last night. دقت کنید morning و afternoon و evening رو با چی گفتیم؟ با yesterday. دیروز صبح، دیروز بعد از ظهر، دیروز عصر. ولی دیشب، ما که نمیگیم دیروز شب، دیگه روز نیست شبه، پس میگیم دیشب. پس دیشب دیگه اینجا جا نمیگیره، میاد با last night I watched a good movie last night. دیشب یه فیلم خوب دیدم. last week. این last میتونه با بازه های زمانی مختلف به کار بره. last week هفته گذشته. last month ماه گذشته. last year سال گذشته. با روزهای هفته هم میتونیم بگیم last Friday جمعه گذشته. last Sunday, last Monday. پس last به معنی قبل یا گذشته. کلمه بعدی که میتونیم استفاده کنیم باز ago هست. ago هم به معنی قبل یا پیش. فرق ago با last چیه؟ last قبل از یک بازه زمانی میاد. ago بعدش میاد. مثلا میگیم an hour ago. I called you an hour ago. یه ساعت پیش بهت زنگ زدم. an hour ago. an hour یعنی یک ساعت. دقت کنید H اینجا تلفظ نمیشه. an hour. 2 days ago. I saw her 2 days ago. 2 روز پیش دیدمش. 3 weeks. I was on a trip. I was on a trip 3 weeks ago. 3 هفته پیش سفر بودم. 10 years ago I lived in Italy. 10 سال پیش من تو ایتالیا زندگی میکردم. I visited my friends a month ago. 1 ماه قبل دوستامو دیدم، با دوستام ملاقات کردم. اصطلاحات بعدی میتونیم از preposition in استفاده کنیم. گفتیم این برای سال به کار میره، برای ماه به کار میره. این رو البته ما میتونیم برای زمانهای مختلف آینده هم به کار ببریم، گذشته هم به کار ببریم. تو این جور جمله ها فعلتونه که نشون میده که شما دارید کدوم ماه یا کدوم سال رو میگین، قبل رو میگین بعد. حالا برای سال خب مشخصه که قبل هست، ولی برای ماه خب اگر من بگم این مارچ ممکنه ماه مارس سال آینده باشه، ممکنم هست بگم این مارچ ماه مارس گذشته باشه، ولی فعل جملتون باهاتون حرف میزنه. مثلا میگم که help me. I visited my friends in March. من دوستامو تو ماه مارس دیدم. الان کیه؟ الان اپریل هستیم. یا مثلا in 2010 I passed an English course. سال 2010 من یه دوره انگلیسی گذروندم. خب پس in 2010 که خب معلومه سال 2010 گذشته. in March هم وقتی فعل جملتون نگاه کنید معلومه که ماه مارس گذشته رو داریم صحبت میکنیم. چرا؟ چون فعلمون گذشته است. preposition بعدی on هست. شما یک بار بد نیست که درس preposition ها رو مرور بکنید. گفته بودم اونجا برای حال ساده هم ما از آن استفاده میکنیم. تو اون حالت اسم میگرفت. مثلا میگم که I don't work on Fridays. اسم میگیره. جمعه ها کار نمیکنم. یا we have English lessons on Sundays, Tuesdays, Thursdays. ما درس زبان انگلیسیمون یک شنبه ها، سه شنبه ها و پنج شنبه هاست. ولی وقتی که آن رو با یک روز به کار ببریم، اسم نداشته باشه، باز مثل این یکی این بسته به فعل جمله میتونه آینده یا گذشته رو بهتون نشون بده. مثلا میگم که I went shopping on Sunday. خب went گذشته go هست، بعداً میخونیم I went، من رفتم دیگه. پس قطعا وقتی بگم I went shopping on Sunday یعنی یک شنبه قبل رفتم دیگه. من یه شنبه رفتم خرید. یا مثلا I ate lunch at a restaurant on Monday. دوشنبه تو رستوران غذا خوردم، ناهار خوردم. پس بازم از روی فعل اون میفهمیم که این دوشنبه قبل بوده. خب همه اینا رو داریم. میتونید از before استفاده کنید. البته بهتره برای simple present از before استفاده نکنیم. اینم باز در جایی که بهش برسیم توضیح خواهم داد. before یعنی قبل، قبلن،
میتونیم بعضی جاها استفاده بکنیم. I saw her before but I don't remember when. من اونو قبلا دیدمش ولی نمیدونم کی. یا میتونید از یک عبارت استفاده کنید. همیشه ما عبارت‌های تک کلمه یا دو کلمه‌ای نداریم، مثل yesterday که یک کلمه‌ایه. ممکنه عبارتی باشه که خود شبیه جمله باشه، در واقع شبه جمله باشه دیگه. When I was 15 years old. مثلا we lived in a village when I was 15 years old. وقتی من 15 سالم بود تو روستا زندگی می‌کردیم. پس این وقتی 15 سالم بود که یه زمانه دیگه، یه زمان خاص، مثل اینکه بگم 10 years ago, 20 years ago, last year, last month. پس این هم قید زمان حساب میشه. یا مثلا داریم برای دوستاتون خاطره تعریف میکنید، میگید when I was a child، وقتی بچه بودم، وقتی کوچیک بودم، این اتفاق افتاد. پس ما از این هم میتونیم به عنوان قید زمان استفاده بکنیم. تو قسمت بعد جمله های منفی رو براتون توضیح میدم. In negative form, just as we did for to be verbs in present tense, we only add not to be. Like am not, is not, are not. خب برای فعل to be، اصلا هر جا هر زمان ما فعل to be داشتیم، مثل همون درسای اولی که داشتیم در مورد to be، یه not کنارش میگذاریم و منفی میشه. That's all. خب فرقی پس نمیکنه، فقط زمانه تغییر میکنه دیگه. اینجا هم is شده بود، اما is شده بود was، پس یه not میشونه کنارش، میشه was not. و مخفف not هم که همیشه n apostrophe t هست، پس مخففش میشه wasn't. دقت کنید wasn't نیست، ما اینجا ای نداریم، مثل isn't wasn't. و are گذشتهش میشد were که یه not میگیره، میشه were not. و short formش contracted formش میشه چی؟ weren't. مثالایی که داریم: I was at work yesterday. I wasn't at work yesterday. دیروز سر کار نبودم. I wasn't at work yesterday. They were able to come. Able یعنی قادر بودن. اونا میتونستن، قادر بودن بیان. They weren't able to come because they were sick. They weren't able to come because they were sick. اونا قادر نبودن بیان. چرا؟ برای اینکه مریض بودن، حالشون خوب نبود. خب گفتم برای there is و there are ما there was و there were داریم. خب شکل منفیش هم پس there wasn't و there weren't داریم. و باز در درسی که مربوط به کوانتیفایر ها و there is there are بود گفتیم که any تو جملات چی میاد؟ منفی. پس اینجا استفاده میکنیم There wasn't any bread in the kitchen. There wasn't any bread in the kitchen. تو آشپزخونه نون نبود. اصلاً هیچ نونی نبود. Or there weren't any cars in the street. میتونیم یه زمان هم آخرش بذاریم. There weren't any cars in the street yesterday. دیروز هیچ ماشینی تو خیابون نبود. What happened? Yesterday there weren't any cars in the street. چه خبره؟ چی شده؟ دیروز هیچ ماشینی تو خیابون نبود. پس خیلی راحت کنار was و were یک not میذاریم و منفی میشه. In the next part, we will learn how to change the sentences into yes/no question. To make yes/no questions, just as we did for to be verbs, we just bring to be, here we have was and were, to the beginning of the sentence. دقیقا مثل am, is, are. هر جا ما am, is و are داشتیم چه کار میکردیم؟ وقتی میخواستیم yes/no question بسازیم میآوردیمشون اول. گفتیم و من اینو هی تکرار میکنم، میخوام ملکه ذهنتون بشه، یادتون نره. اینجا was و were همون am, is و are، پس میان اول جمله. I was at home yesterday. من دیروز خونه بودم. خب اولین قدم اینه که was باید بیاد اول. دو حالت داره. یکی این که من دارم با خودم حرف میزنم، دارم با خودم فکر میکنم، دارم از خودم میپرسم، یادم نمیاد دیروز کجا بودم. میگم was I at home yesterday? I don't remember. دیروز خونه بودم، یادم نمیاد. یه وقتی هم هست که معمولتر اینه که شما از من میپرسید، من از شما میپرسم، که تو این حالت چی میشد؟ I به you تبدیل میشد،
به همون نسبت فعلش هم باید با you مطابق باشه دیگه. برای you ما میگیم you were که اینجا پس میشه were you. یعنی I wasی که تو جمله داریم اگر بخوایم سوالی کنیم میشه were you. Were you at home yesterday؟ روز خونه بودین؟ Were you at home yesterday؟ بعد یا میگین آره بودم یا میگین نبودم. خب اینجا ما short answer داریم، پاسخ کوتاه. باز هم جهت مرور دارم میگم. بهتون گفتم هر وقت ما سوالی داشتیم که جوابش yes یا no بود، yes no question، برای اینکه جواب کوتاه بدیم با همون فعلی که سوال شروع شده، با اون دوتا کلمه اول، یا حالا بعضی وقتا دوتا کلمه نیست چون ضمیر میذاریم، در واقع فعل کمکی و فاعلمون رو فقط میاریم توی short answer. اینجا گفتیم were you، جوابمون هست I was. Yes I was. No I wasn't. حالا اینجا یه ذره چون باید تبدیل کنیم برای اینکه قاطی نکنیم مثال بعدو ببینیم. She was sick last week. She was sick last week. اون هفته پیش مریض بود. خب was میاد اول جمله میشه was she sick last week? Was she sick last week? آیا اون هفته پیش مریض بود؟ خب حالا یا میگیم yes یا میگیم no. Yes سوالمون با was she شروع شده، پس ما اینجا میگیم yes she was. آره بود، مریض بود. No she wasn't. Yes she was. No she wasn't. با دو کلمه اول. بعدی این همون جایی که میگم دو کلمه نفی، بهتره بگیم فعل یا فعل کمکی و فاعل. Tom and Sarah were here 2 days ago. Tom and Sarah were here 2 days ago. خب این were بلند میشه و میاد اول جمله میشینه. میشه Were Tom and Sarah here 2 days ago? Were Tom and Sarah here 2 days ago? آیا تام و سارا 2 روز پیش اینجا بودن؟ خب توی جواب ما دوباره نمیایم تام and سارا رو تکرار کنیم. چی کار میکنیم؟ به جایش ضمیر میذاریم. به جای تام and Sarah we can say they، اونها. پس اینجاست که در واقع این دو کلمه یا 3 کلمه تام and Sarah، این 3 تا کلمه تبدیل میشه به they، میشه یک کلمه. پس میگیم yes they were یا no they weren't. آره بودن؟ نه نبودن. Were Tom and Sarah here 2 days ago? Yes they were. Yes they were. No they weren't. دقت کنید که they رو با their اشتباه نکنید. دقیقاً تو 2 تا مثال بعدی there رو داریم. Was there، من دیگه اینجا جمله خبری رو ننوشتم. جمله‌مون بوده there was some meat in the fridge. خب حالا ما میخوایم سوال کنیم. Was there، was رو بردیم اول، there سر جاش میمونه. Was there any meat in the fridge؟ یادتون هست که گفتیم any تو جمله های سوالی هم میاد. Was there any meat in the fridge؟ خب اینجا 2 تا کلمه اول was داریم و there داریم، همونو به کار میبریم. Yes there was. No there wasn't. و بعدی جمله بوده there were 2 یا a pair of red shoes under the bed. خب یه جفت کفش قرمز زیر تخت بوده. میخوایم سوال کنیم were there any red shoes under the bed? Were there any red shoes under the bed? آیا کفش قرمزی زیر تخت بود؟ دیدی؟ Yes there were. جواب کوتاه منفی رو خودتون بدید. برای ساختن پرسش‌های استفهامی information questions or WH questions، همون WH question خودمون، چه کار میکردیم؟ تأکید کردم که اول از همه باید yes no question رو درست بسازید. پایه و اساس کارمون رو اون yes no question است. خب جمله‌مون هست They were in Japan last year. They were in Japan last year. اونا پارسال last year، به جای اینکه بگیم سال گذشته ما براش کلمه داریم میگیم پارسال. اونا پارسال توی ژاپن بودن. خب برای اینکه برای این سوال، برای این جمله در واقع سوال بسازیم، ما میتونیم 2 تا سوال بپرسیم. یکی اینکه بپرسیم پارسال کجا بودن، یکی اینکه بپرسیم کی ژاپن بودن. پس 2 تا سوال میتونیم بسازیم. اما برای هر 2 سوال اول از همه چی کار میکنیم؟ where رو میاریم اول، میشه yes no question. میشه were they in Japan last year? Were they in Japan last year? آیا اونا پارسال ژاپن بودن؟ حالا جوابش یا yes یا no که با این کاری نداریم.
این میشه بیسمون، میشه فونداسیون کارمون. پس were they in Japan last year. حالا اگه بخوایم بپرسیم کجا بودن، کلمه کجا میشه چی؟ where با WH. این where رو میذاریم اول این سوالی ساده، یعنی میشه where were they. خب in Japan رو دیگه حذف میکنیم چون داریم میگیم کجا بودن دیگه. Where were they last year. Where were they last year. اونا پارسال کجا بودن؟ حالا اگه بخوایم پارسال رو سوال کنیم بعد بگیم کی ژاپن بودن. کی یا چه وقت میشه چی؟ when. when رو میذاریم اول این جمله سوالی ساده. پس میشه چی؟ when were they in Japan. When were they in Japan. They were in Japan last year. و توی این جمله سوالی دیگه last year رو حذف کردیم چون به جاش when گذاشتیم. پس خیلی ساده است. شما yes no question رو که درست بسازید، یعنی was over بیاد اول جمله، بعدم کلمه پرسشی میره اول و این میشه سوالی. فقط دقت کنید که وقتی کلمه پرسشی میذارید عبارتی که دارید در موردش سوال میکنید رو حتما حذف کنید، نمونه تو جمله یادتون بره. سوال بعدی I was in bed. حالا yesterday رو نذاشتم اینجا ولی تو سوال آوردم، میتونید بذارید I was in bed yesterday because I was sick. خب اول از این پرسید دیروز کجا بودی؟ was میاد اول و بعد I was سوالش چی بود؟ Were you? Were you in bed yesterday? Were you in bed yesterday? in bed هم یه جای دیگه. حالا ازم میپرسه کجا؟ میشه Where were you? Where were you yesterday? Where were you yesterday? دیروز کجا بودی؟ نیومده بودی سر کار، نیومده بودی سر کلاس. Where were you yesterday? خب یه وقت هم هست که علت رو میگه چرا دیروز تو رخت خواب بودی؟ چرا تا دیر وقت خوابیده بودی؟ چرا تا دیر وقت سر کار نیامده بودی؟ پس why به معنی چرا هست. why رو میذاریم اول جمله. Why were you in bed yesterday? Why were you in bed yesterday? دیروز چرا تو رخت خواب بودی؟ I was in bed because I was sick. چون مریض بودم. I was in bed because I was tired. چون خسته بودم. پس اینم از why به معنی چرا. How many و how much رو هم به همین ترتیب باز. اول جمله‌مون سوالی میشه were there، یعنی were میاد اول و بعد گفتم کنار how many و how much دقت کنید اون اسمی که داریم سوال میکنیم تعداد یا مقدارش رو باید بیاد. How many students چند تا شاگرد، چند تا دانشجو. How many students were there in class. How many students were there in class. There were 10 students. There were 2 students. There was 1 student. خب و اینم گفتیم که با how many حتما اگه فعل to be بود جمع میاد که فعل to be جمع برای گذشته چیه؟ were، یعنی are میشه were حتی اگه جوابمون یکی باشه. ببینید پرسیدم how many students were there in class و جواب دادم there was only 1 student. فقط یه دونه شاگرد سر کلاس بود. یا there were a lot of students، یا کلی شاگرد سر کلاس بود، خیلی شاگرد سر کلاس بود. یک جمله دیگه هست که این هم باز برای معرفی خودتون چون به درد میخوره گفتم وقتی که میخوایم بپرسیم کی متولد شدی، کی به دنیا اومدی، به جای اینکه بگیم when is your birthday، تولدت کیه، خب تولد رو ممکنه فکر کنید بخواد براتون کادو بیاره، ولی یه سوال این هست که کی به دنیا اومدی، مثلا ماه اپریل، ماه می، سال 2000، سال 1970. چی میگیم؟ با when میپرسیم دیگه. When was she born. این فعل رو داشته باشید. این البته قسمت سوم فعل بعدها میخونیم ولی ساختار رو یاد بگیرید. ببینید جمله جواب هست She was born in 1980. اون سال 1980 به دنیا آمد. یا she was born in May، یا ماه می به دنیا آمد. میتونید جفتش هم بگید. She was born in May 1980. اون ماه می سال 1980 به دنیا آمد. حالا چجوری سوال کردیم؟ was رفت اول شد was she born. خب چون میخوایم بپرسیم کی دیگه این می و این نمیدونم 19 فلان رو نمیاریم، سال و ماه رو نمیاریم، when به جاش میذاریم. میشه when was she born. برای شما بخوایم بپرسیم when were you همیشه با were میاد دیگه. were you. when were you born. when were you born. جواب میدید I was born in سال یا ماه تولدتون. I was born in. یا برای جمع هم when were they born.
When were they born؟ پس این تیکه born ثابته. When were they born؟ They were born in January 2000. They were born in January 2000. این هم از WH questions. خب این هم از درس امروز Simple past of to be verbs. لطفاً حتما تمرین های این درس رو در لینک زیر توی سایتمون انجام بدید. کامل این درس رو تمرین کنید برای اینکه برای جلسه بعد آماده باشید. در جلسه بعد میخوام براتون در مورد Simple past of regular verbs صحبت کنم. ماضی ساده یا گذشته ساده فعل‌های با قاعده که داستانش دیگه با این وازوور کلاً فرق میکنه. پس این درس رو کامل تمرین کنید، مستر بشید توش، تسلط پیدا کنید تا درس بعدی. So see you next session and until then take care and goodbye.